یکی از خصایص ماه رمضان که باز به ما کمک میکنه این است که شیطان که میدونید که آدم کوچیک و بزرگ و صالح و ناصالح رو ول نمیکنه، همیشه در کمین نشسته، تو مجالس ما حاضر میشه، ناگهان وسوسه میکنه و پدر آدمو در میاره. یعنی انسان راحت نشسته ولی شیطان دیگه کارش دیگه، کار دیگه نداره شیاطین. در این ماه یک فرصت دیگه خدا میده که این شیاطینی که خیلی سرکش هستن اونا رو میبنده بهشون. این ماه بانگ شیطان رو تا روز قیامت اجازه داده، ولی در ماه رمضان سرعتش کم میکنه و بهش اجازه نمیده که چی کنه به اصطلاح. و این یک فرصت بزرگی است که شیطان در زنجیر است، یعنی کار است. برای همین چرا روزه راحت و در روزه عادی نمیتونی روزه بگیری، هر دو ساعت یه دفعه چای بخوری یا کاری بکنی، بالاخره آبی بخوری. در روزای گرم ماه رمضان ما روزه میگیریم. خب دیگه از کارهایی که باید میشه از حالا به استقبال و از حالا خودمون رو آماده کنیم برای ماه رمضان، عرضم به حضور شما که دعوا نگرفتنه. دعوا یا چه رفتی به رمضان داره؟ ولی استقبال رمضان رو باید از حالا بری، از حالا خودت عادت بدی که دعوا نکنی. رفت داره بله. پیامبر ما فرمودند که حدیث قدسی است که هر خداوند فرموده، یعنی حدیث قدسی است، یعنی از قول الله نقل شده جل جلاله، که الله جل جلاله فرمودن که روزه هر عمل انسان برای خودش، یعنی توش یک ریایی هست. حالا من دارم برای شما سخنرانی میکنم، میتونه در این یک ریایی باشه که آقا من حرفای خوب میزنم مردم از من تعریف کنه. مثال هر کاری میتونه به صورت یک ریایی باشه، ولیکن روزه گرفتن الله میگه برای منه، چون اون نمیتونه ریا باشه. هیچ کس خبر نداره شما میتونی یه گوشه بری یک کم آب بخوری، کسی نمیفهمه. کسی که روزه بگیره اون دیگه در ایمان شکی نیست. نمازم میتونه انسان مثلا از ترس پدر مادرش بخونه، یا مثلا بخواد مردم نگه که آقا آدم بدی هست که نماز نمیخونه، ولی روزه اینجوری نیست. الله فرموده روزه برای منه، منتها برای اینکه این روزه کامل بشه سخن جالبی فرمودن. فرمود که هر کس از شما که روزه داری، هر کس به شما حرف زشت و بد گفت، باید ناسزا نگی، فریاد نزنی. هر کس که به تو ناسزا گفت و فریاد زد، تو بهش بگو که باش درگیر نشو، بگو من روزه دارم، من روزه دارم، دو دفعه بگو. یعنی چی؟ یعنی دعوا نکن. و در حدیث دیگه ما داریم که پیامبر گفت من در بهشت خانه برای کسی رو ضمانت میکنم. ضمانت پیامبره، بی خود که ضمانت نمیکنه، حتما شنیده از وحی که دعوا، در دعوا حق با او باشه، مجادله نکنه. چون که یک بدبختی بزرگ انسان ها از همین دعوا کردنه. ماه رمضان ماه فرصت دیگه. دعوا باعث میشه برای دشمن درست بشه، دعوا باعث میشه که دائما فکرت به فکر دشمنت باشه. اینا به درد نمیخوره. این روزا که تماس های اجتماعی هم زیادتر شده و این در همین به اصطلاح فضای مجازی که میگن بحث ها زیاده، دعواها زیاده، و این با اینکه میگن فضای مجازی، این فضای حقیقی است، فضای راستراسیکی است و زندگی اصلی شما رو تحت تاثیر قرار میده. این حدیث حالا بیاد بیارید خودتون رو برای ماه رمضان آماده کنید که دعوا نکنید، بلکه در عمر دعوا نکنید. ما دیدیم، خود ما شاهد بودیم، بلکه بر سر خود ما واقع شد، همیشه که عقل این روزه نداشتیم که دعوا باعث بدبختی انسان میشه.